بریم برای ساخت سیاره زمین. خب از اینجا من شیفت A رو میذارم، از قسمت مش یه دونه یو وی اسفیر میارم، اینو یه خورده بزرگترش میکنم، کنترل 2 رو میذارم و بهش چند تا ساب دیوایت میدم، راست کلیک میکنم و شید اسموث رو میزنم، کنترل A رو میزنم و اپلای آل ترانسفورم رو میزنم. حالا میریم برای متریالش. از قسمت متریال بهش یه دونه نیو متریال میدم، وارد تب شیدینگ میشم اینجا، اینو یه خورده میدمش بالا. حالا باید اون تکسچرهای مورد نظر برای سیاره رو وارد کنید. ببینید این تکسچرها رو شما میتونید خیلی راحت از توی گوگل دانلود کنید که تکسچرهای مربوط به سیاره زمین هستش که یه بخشش برای خود زمینه و یه بخشش برای ابره و یه بخشش هم مثلا برای نور توی شب هستش و نورمال مپ قرار داره. اینا تک به تک باید وارد کنیم. من اول اون کالر اصلی رو وارد میکنم اینجا، این رو به بیس کالر متصل میکنم و همونطور که میبینید این تکسچر زمین روش اعمال میشه. بعد از این میرم سراغ نورمال مپ، اون رو وارد میکنم اینجا، شیفت A رو میزنم و نورمال مپ رو سرچ میکنم. از اینجا من کالر رو به کالر و نورمال رو به نورمال متصل میکنم. خب ببینید اینجا اگه من این رو افزایشش بدم میبینید یه همچین رنگی رو به ما میده که به خاطر این هستش که ما باید کالر اسپیس رو روی نان کالر بذاریم. حالا هستش که درست تشخیص بده اینجا و از این قسمت استرینگ رو میتونید روی 2 یا 3 بذارید که این به ما این جزئیات اینجا رو به ما میده. از قسمت موتور رندر من این رو روی سایکل میذارم و این رو روی جی پی یو میذارم. از اینجا وارد رندر میشم. الان من میخوام به اینجا ابر اضافه کنم. برای اینکه من ابر به این کره اضافه کنم شیفتی رو میذارم و ازش کپی میگیرم. یه خورده اینو من بزرگش میکنم، یه ذره اینو که بزرگ کردم اسم این رو هم تغییر میدم، میذارم کلود یا همون ابر و از اینجا روی متریالی که روی این قرار داره این رو کامل حذف میکنم، روی منفیه میذارم، یه دونه نیو متریال دیگه ایجاد میکنم اینجا، این رو هم حذف میکنم. شیفت A رو میزنم و اینجا دیفیوز BSDF رو وارد میکنم اینجا، دوباره شیفت A رو میزنم و ترانسپرنت رو وارد میکنم، شیفت A رو میزنم و میکس شیدر رو وارد میکنم. ببینید از قسمت فایل، از قسمت ادیت، از قسمت پرفورمنس روی اد آن که شما بزنید اینجا نود رو اینجا سرچ میکنید. اگه این براتون فعال نبود تیکش رو میزنید، نود رینگل، این رو حتما تیکش رو فعال میکنید. الان میگم چرا. روی این کلیک میکنید و کنترل تی رو از روی کیبورد میزنید و همچین آپشنی به ما میده. خب الان من باید تکسچر ابر رو وارد کنم. من روی اوپن میزنم و این تکسچر ابری که توضیح دادم رو وارد میکنم اینجا. این رو به این شیدر و از این قسمت رو هم به این و شیدر رو هم به سرفیس وصل میکنم اینجا. خب ببینید اون کنترل تی و اون ادیانی که بهتون گفتم که این تنظیمات مپینگ رو برای ما آورد، از قسمت لوکیشن شما میتونید این ابرهایی که روی کورمون افتاده هستش رو اون رو نواحیش رو تغییر بدید. مثلا توی قاره آفریقا نواحی ابری دقیقاً کجا قرار بگیره یا قسمت قاره آمریکا بره. از اینجا خیلی راحت میتونید کنترلش کنید. از این قسمت هم از قسمت فک هم میتونید اون میزان غلظت ابرها رو کنترل کنید که ترجیحاً روی همون وسط باید باشه. خب حالا برای اینکه به این کرمون اتمسفر هم وارد کنم شیفتی رو میزنم و یه کپی دیگه ازش میگیرم، یه کوچولو دیگه باز اینو من بزرگتر میکنم و اسم این رو میذارم اتمسفر. دوباره از قسمت متریال رو روی منفی میزنم که کامل پاک بشه، روی نیو متریال رو میزنم، شیفت A رو میزنم و اینجا لیر رو سرچ کنم، لیر ویت رو وارد میکنم، دوباره شیفت A رو میزنم و ترانسپرنت رو وارد میکنم و اینو یه خورده میکشمش این ورتر، شیفت A رو میزنم و میکس شیدر رو وارد میکنم. میکس شیدر رو دقیقا میذارم اینجا. ببینید اینجا رو خیلی خوب دقت کنید، این قسمت رو دقیقا باید بذارید حتما پایین باید باشه، اگه بالا باشه قاطی میکنه کامل. این قسمت رو هم میذارید بالا و از این قسمت هم فیسینگ رو به این و به این فک متصل میکنید. خب رنگ اتمسفر که طبیعتا باید آبی باشه، من اینو به آبی تغییرش میدم. از اینجا اینو خود زوم میکنم. از این قسمت بلند هم که روی 500 هستش این رو به 200 کاهش میدم و همونطور که میبینید
اون اتمسفر روی کره ما اعمال میشه. اما برای قسمت نواحی تاریکمون که چراغای شهرها باید روشن بشه، من روی این اسفیره میذارم همون قسمت کره اصلیمون که تکسچر اصلی داره. خب از این قسمت من شیفت A رو میزنم و ایمیج تکسچر رو وارد میکنم و دوباره شیفت A رو میزنم و مت رو وارد میکنم، شیفت A رو میزنم، امیشن رو وارد میکنم و در آخر هم شیفت A و میکس شیدر رو وارد میکنم. میکس شیدر رو که میذارم اینجا، از اینجا از قسمت مت اد رو روی مالتیپلای میذارم و از اینجا هم روی اوپن میزنم. خب اون تکسچر لایت همون نورای شب رو وارد میکنم اینجا، کالر رو به ولیو متصلش میکنم، ولیو رو به کالر، ولیو رو به استرنگ و امیشن رو هم به شیدر. از اینجا رنگش رو به زرد یا نارنجی تغییرش میدم اینجا و از اینجا ولیو رو روی 2000 میذارم و همونطور که میبینید لایت ها نمایان میشه اینجا. خب من وارد رندر میشم اینجا و همونطور که میبینید قسمتی که نور هستش لایتی ما نداریم چون روز هستش و قسمتی که تاریکه یعنی شبه. البته من اینجا از قسمت لایت ها این رو روی سان باید بذارید که میشه خورشید، این رو هم روی 10000 باید بذارید که نتیجه بهتری رو بده. از این قسمت هم شما میتونید کنترل کنید که خورشید روی کجا باشه. مثلا اگه روی قاره آسیا باشه، خب این ورش که میشه آمریکا، میشه قسمت تاریک که لامپا توی سطح شهر روشن میشه. میبینید اینجوری میتونید شما تنظیم کنید که کدوم ور روز باشه و کدوم ور شب باشه. اما میمونه فضای کهکشان و ستاره ها. خب من وارد شیدینگ میشم اینجا و این آبجکت رو به ورد تغییر میدم. خب من این یه ذره میارمش این ورتر، شیفت A رو میزنم و ورون این تکسچر رو وارد میکنم اینجا، روش کلیک میکنم و کنترل T رو میزنم. این بازی خود میبرمش این ورتر، شیفت A رو میزنم، رنج رو سرچ میکنم و مپ رنج رو وارد میکنم. از این قسمت دیستنس رو به ولیو و رزالت رو به کالر وصل میکنم. دوباره شیفت A رو میزنم و ولیو رو سرچ میکنم، شیفت A رو میزنم و مت رو سرچ میکنم. این خود میارم این ورتر که با هم قاطی نشه این لینک هایی که قراره بهش بدم. خب اینجا رو خیلی خوب دقت کنید. ببینید این ولیو رو من به فرامین وصل میکنم و از این طرف هم به این ولیو وصل میکنم و دوباره همین ولیو رو به فرام مکس متصلش میکنم. ببینید من یه خورده زوم میکنم که قشنگ این رو ببینید که کدوم به کدوم وصل شده. خب از این قسمت من روی منفی نقطه 0.5 میذارم و روی این قرارش میدم و این قسمت رو هم روی 100 میذارم و همونطور که میبینید یه سری ستاره متاره ها داره برامون نمایان میشه که البته من اسکیل این ورونی رو به 35 افزایشش میدم و همونطور که میبینید ستاره ها برای ما نمایان شده. اما برای اینکه تصویر بهتری رو به ما بده، من اینجا روی اینا، دقیقا روی اینا من کلیک میکنم و شیفت دی رو میذارم و ازش کپی میگیرم اینجا. خب اینجا من دوباره شیفت A رو میزنم و مت رو سرچ میکنم میزنمش این بالا، این رو هم دوباره لینک میدم به این. از اینجا من کپی گرفتم. ببینید اون بخش ستاره ها اسکیلش روی 35000 بود. کپی که گرفتم اینجا یه بخش دیگه، یه دسته دیگه ستاره ها رو من روی 120000 میذارم، 120000. خب دلیل اینکه این کارو کردم، ببینید یه قسمت اسکیلی که روی 35000 قرار داره، یعنی یه دسته ستاره ها فاصله شون به سیاره زمین نزدیکتره پس درشترن و اونایی که ریسترن فاصله شون دورتر هستش، به خاطر اینکه یک نواخت نباشه و جلوه طبیعی تری به ما بده. خب اینم از کره زمینمون. خیلی راحت ما تونستیم با این تکنیک سیاره زمین رو درست کنیم. اگه از این دسته آموزشی میخواد کانال رو ساب کنید. اگه از ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و باز هم در قسمت کامنت نظراتتون رو بنویسید و تا یه ویدیو دیگه میبینم.